ساعت 3 صبح، ولی ببینید چقدر شهر زنده است. لاس وگاس واقعا شهریه که هیچ وقت نمیخوابه. اینا کارشون اینه که با مردم عکس بگیرن، بعد میکنن تو پاچه. آقا فراری میخوای، مکلارن میخوای، لامبورگینی میخوای، هر چی میخوای، آتیش زدن به مالش. لاس وگاس پایتخت تفریح و سرگرمی دنیاست. هر چیزی که برای یه تجربه فراموش نشدنی احتیاج داری همینجا پیدا میشه. از هتل‌های لوکس و کازینوهای افسانه‌ای گرفته تا شوهای بی‌نظیر و کنسرت‌های بزرگ و رستوران‌هایی که بهترین طعم‌ها رو بهت ارائه میدن. قدم زدن تو خیابان اصلی لاس وگاس یعنی غرق شدن توی نور و هیجان و انرژی بی‌پایان این شهر. بر همینه که به لاس وگاس میگن سین سیتی یا شهر گناه، چون واقعا هر چی که فکرش رو بکنی اینجا هست. و خب یه قانون نانوشته هم داره که هر چی تو وگاس اتفاق میفته همونجا میمونه. ما درست یه هفته قبل از کریسمس برای 5 روز به این شهر سفر کردیم تا وگاس رو با همه اون دکورای کریسمسیش ببینیم. الان برای چکین هیچ هتلی از بین این همه اسلات ماشین رد شدی؟ انقدر راه رفتی تو عمرت برای یه چکین؟ خیلی هتلش بزرگه. لطفاً بالای نیم کیلومتر حالا راه اومدی. الان آره با این چمدون. خب بفرما، اینم دستشویی که یه جکوزی هم توش داره، جکوزی بزرگ. اینجا چه خوبه که دستشویش جداست، حموم ایستاده. خب بریم ببینیم اینجا چه خبره. یه استند اینجا داره. نه سلام علیکم. سلام علیکم. خوش اومدی آقا. خوش اومدی. چه تختی، چه اتاقی. به به. ما یکم دیر وقت رسیدیم به هتلمون، برای همین تصمیم گرفتیم که روز اول رو سبک برگزار کنیم و تو همون هتل خودمون رو اطرافش بگردیم. هتلی که ما تو این سفرمون توش اقامت داشتیم سیزرز پلس یا هتل قصر سزار بود که دقیقاً وسط استریت تو قلب لاس وگاس قرار گرفته. سیزرز پلس تم روم باستان رو داره و پر از ستونهای سنگی و مجسمه‌های مرمری و راهروهای بزرگ و خوشگله که تو همین لابی واقعا میتونی ساعت‌ها سرگرم باشی و هنوزم سیر نشی. تو هتل سزار حتی مجسمه دیوید هم هست، خیلی شبیه خودشه، ولی اگه ببینید پشت پاش یه شاخه درخته، فرقش تو دینه. یکی از تفریحات محبوب توی لاس وگاس هتل گردیه، چون که اینجا هر کدوم از این هتل‌ها برای خودشون یه دنیای جداگانه‌این، یه تم خاصی از یه شهر یا یه دوران خاصی دارن. ما هم برای شروع هتل گردی رفتیم سراغ هتل همسایمون، هتل بلاژیو که یه هتل لوکس 5 ستاره. قشنگ اینجا بوی لاکچری میاد، این بو که میکنی اصلا یه بوی خوشی میاد، اصلا نه خبری از بوی سیگاره، نه خبری از بوی بده، هیچی. اصلا یه بوی عطر و اتکلون. هتل بلاژیو از شهر زیبای بلاژیو تو ایتالیا الهام گرفته و یکی از لوکس ترین و محبوب ترین هتل‌های کل لاس وگاسه. تو هتل بلاژیو یکی از کارهای چیهولی که یکی از معروف‌ترین هنرمندای آمریکا هستش رو سقفش میتونیم ببینید. چیهولی به خاطر این معروفه که نابینا هست و با وجود نابینایی کارهای شیشه‌گری میکنه و میتونه این ترکیب رنگ خیلی خوشگل رو درست کنه. کاراش تو خیلی از جاهای معروف آمریکا هست. یه نمایشگاه بزرگ هم تو سیاتل هست که بی‌نظیره، یعنی شیشه‌گری‌هاشون گلایی که درست میکنه بی‌نظیره.
خیلی خوشگله. علاوه بر اینا یه باغ گل معروف داره که به صورت فصلی تزیین میشه و چون ما تو دوران کریسمس اونجا بودیم این باغ گل پر شده بود از دکورای کریسمسی، درختای نورانی، خونه‌های شکلاتی، انگار واقعا وسط یه کارتون بودی. این راهروهایی که اینجا میبینی دقیقا این هتل‌های اینور استریپ توسط حالا این راهروها یا با ترام به هم وصلن و شما حتی لازم نیست که برین بیرون از این هتل‌ها و تو خیابون راه برین. این هم هتل اکسکالیبره که تم قرون وسطا داره، مثل قلعه هایی که توی انگلیس بودن دوران قرون وسطا. جزو هتل های خیلی ارزون تره و خیلی خانوادگیه، قیمتش هم حدود $50-60 در شب و یه مقداری واسه بچه ها و اینا مناسب تره وقتی که بریم توش. از این تونل زیرزمینی بریم به سمت این قلعه، مثل حالت شاه آرتور انگلیس و اون شوالیه‌های میزگرد و اینا یه همچین تمی رو درست کردن واسش. این حس قرون وسطاییش باحاله، واقعا انگار رفتی تو دوران ما قبل رنسانس و تو انگلیس خیلی خیلی قدیم. یادش بخیر چه دورانی داشتیم. خیلی ورودیش هم باحاله. اینجا رو نگاه کنی انگار که وارد یه قلعه شدی دیگه. بعد اینجا رو نگاه کنی مثل داستان این بار زده بار شمشیر در سنگ که کارتونش رو ساخته بودن که داستانش این بودش که یه شمشیر توی سنگ رفته بود، هر کسی که بتونه بکشتش بیرون اون میگفتن که میتونه شاه بعد بشه. یه پسر بچه آخر سر تونست سرش بیاره و هتل بعدی کدومه مرداد؟ میریم به مصر. میریم مصر. آماده باشیم بریم مصر. هتل لاکسو یکی از منحصر به فردترین هتل‌های لاس وگاس هستش به خاطر طراحی خیلی خاصش. طراحی این هتل از مصر باستان الهام گرفته و شکل ساختمون خود هتل به شکل هرم هست و وقتی که داخلش میاد انگار که وارد یکی از هرم‌های اهرام ثلاثه مصر شدی. اینجا که می‌بینید دکوراسیونای این پشت مجسمه‌های فرعونی هستن و اینم زنان مصر باستان و مجسمه ابوالهول بزرگم اون سمت این هتل هست که میریم میبینید. اینجا مجسمه ابوالهول هم اینجا میبینید که سرش مثل سر آدمه، بدنش هم مثل بدن شیره و یه عالمه نقاشی‌های مصری هیروگلیف اینجا رو این ستون میبینید. الان هم اینجا یه نمایشگاهیه که پرت‌های کشتی تایتانیک رو نشون میده، یعنی چیزای واقعی که از توی کشتی در آوردن. اینجا شو فانتزی هم اینجا برگزار میشه که خیلی سکسیه شوش. حتی اینجا سوغاتی فروشیش هم با تم هتل هم خوبی داره. واقعا انگار که یه سفر رفته مصر رو اومد. خیلی جالبه که اینجا با اینکه خیلی شلوغه، برای اینکه دو تا نمایشگاه هست، نمایشگاه تایتانیکه، یه دونه نمایشگاهی که بدنای مومیا شده رو نشون میده، بعد چند تا شو بزرگم هست، یعنی جای شلوغیه، رفت آمد زیاده تو این لابی هتل، ولی خیلی آرامش بخشه. اینقدر آرامش بخشه که مرداد آبیده. اینجا بهترین چهارراه لاس وگاسه برای اینکه
هتل بلاژیو اینجاست با اون رقص آبش. این طرف سیزر پلسه، قصر سزار. اینم خیلی خوشگل و مجسمه‌های اون رو می‌بینین چقدر قشنگه. الان این طرف هم هتل پاریسه که این چهارراه رو اگر یه هتل نزدیک این چهارراه بگیریم دیگه به همه این جاهای باحال دسترسی نزدیک داریم. خب الان بریم پاریس. اینجا لابی هتل پاریسه که خیلی از فضای شهر پاریس الهام گرفته. خیابونا و دیزاین این ساختمونا همش استایل فرانسوی داره. لابیش هم میبینین اون فضای مجلل لاکچری پاریس رو، شهر پاریس رو نشون میده. لابیش منو یاد ورودی کاخ ورسای میندازه. ببینید چقدر اینجا کریستال و شندلیه و لوستر هست. این زرق و برقش کلاسیک و پاریسیه، خیلی خوشگله. رستوران ها حال و هوای پاریس رو دارن. این مجسمه ها کلاً تمام ریزکاریای پاریسه. خیلی خوشگله. بیاییم تو کوچه پس کوچه های پاریس قدم بزنیم. یه خونه پاریسی. این هم از شاپل لامور پاریس، عشق در پاریس، که چپل برای ازدواج، ولی ما اومدیم توش رو ببینیم چه شکلیه. ولی مثل این که عاقد رفته برای یک عروسی دیگه هماهنگ بکنه یا یه توری بده، برای همین الان درش بسته است و نیست. اینجا کفش رو میبینید چقدر براق در آوردن. حس یه پاریس بارونی رو میده که راه میری انعکاست رو این زمین خیس میفته. خیلی باحاله. این پلی که میبینید یکی از پلای پاریس رو رودخونه سن، ولی روش نمیشه رفت قدم زد. میشه؟ نه، ولی خوشگله. یادش بخیر ما 2 سال پیش، سال 2022 با مرداد اومدیم این هتل موندیم. اتاقاش خیلی خوشگله، قشنگ استایل فرانسوی کلاسیک داره و استخر خیلی خوشگلی داره که دقیقاً ویو به خود برج ایفل داره. ببینید چقدر این شهر زنده است، چقدر این چهارراه خوشگله. الان ساعت 3 صبح. باورتون میشه که شهر اینقدر زنده باشه؟ تو 3 صبح ترافیک، شهر روشنه، مثل روز روشنه، مردم برن و بیان. اصلا واقعا لاس وگاس شهریه که هیچ وقت نمیخوابه. این خانومایی که اینجا با لباسهای لخت و سکسی وسط خیابون اصلی لاس وگاس میچرخن بهشون میگن شوگرلز. اینجا یکی از شلوغ‌ترین خیابونای وگاسه که اینجا پر چرخ فلک و مال و اینجا آقایون هم میان که با خانوما عکس بگیرن و اینا دیگه. کارشون چیه؟ کارشون اینه که با دلبری و لبخند و چشمک دعوتت کنن که باهاشون عکس بگیری. خودشون معمولا اولش چیزی نمیگن، ولی بعد که عکس گرفتی خیلی محترمانه یقتو میچسبن که ازت یه انعام خوب بگیرن. بالاخره ما به این اسفیر معروف یا این سازه کروی رسیدیم. تمام این بلاک رو گشتیم تا یه نقطه پیدا کنیم که بهترین ویو رو داشته باشه و بتونیم این ویدئوهای خوب از شما بگیریم. اینجا خلوت هم باشه. خیلی خوشگله. داره چشمک میزنه. مرداد اون بالا رو نشون بده. مردم همه اون بالا واسطادن، بالای پل عابر پیاده. اصلا اونجا نمیشه فیلم گرفت. 2 سال پیش که ما اومدیم وگاس این اسفیر هنوز ساخته نشده بود. الان که 1 سال ساخته شده، در واقع شده یکی از آیکونای لاس وگاس. الان لاس وگاس رو همه با اسفیر میشناسن و اینم بگم که 5 سال ساختنش طول کشید. خیلیه. این سازه کروی حدود بیشتر از 2 میلیارد دلار هزینه ساختش شد، ولی خب یه چیز فوق‌العاده شد که اینجا می‌بینید. دوباره بابا نوئلی شد.
ارتفاعش 112 متره، عرضش هم 157 متر. بزرگترین ساختمون کروی دنیاست که وقتی که روشن میشه از تو فضا میشه دیدش. Hello to everyone. Thank you for stopping by to see me. All right. Does everyone know the game of rock? حتما اسکیر بیاین. خیلی خیلی شوشون. اوه به به. به آتش شومینه. همینجا بشینیم گرم شیم. این هتل سیرکس از قدیمی ترین هتل‌های اینجاست. بالاش اگه از بالاش نگاه کنی، حالا فکر کنم تو ویدیومون نشون میدیم، حالت سیرکو داره که تماشا کنیم. حدود 56 سالشه و همین دیگه یه تم سرک داره. وسط روز مثل اینکه میان به صورت مجانی میان مثلا اکتای مال سیرکو انجام میدن، نمایشگاه سیرکی، و خیلی حالت فان داره واسه خانواده‌ها. قیمتش هم خیلی ارزونه، الان دیدیم $22 آمریکا. داریم میریم سمت هتل فاونتن بلو. آقای اوبری به ما اینو خیلی توصیه کرد، چون وقتی فهمید میخوایم بریم سیرکس خیلی ناراحت شد. گفت این خیلی قدیمی این هتل پشت سرمون، چرا اینو میرین؟ برین فاونتن بلو، جلوش خیلی شیک و اینا. اینم منظره قسمت کازینو بلو فاونتین که جدیدترین هتل لاس وگاس هست. خیلی خوشگل و شیکه، اصلا خیلی هم خوشبوه، اصلا بوی سیگار نمیاد. این خیلی خوشگله، خیلی شیکه. خب چهره جدید لاس وگاسه ولی خیلی مدرنه و خب همه جا من اینو میبینم. مثلا تو ونکوورم خب شبیه همینو داریم و همین حسی که تو وگاس هستی رو خیلی نداره. اینجا خیلی خوشگله، خیلی شیکه ولی خیلی مدرنه. اینجا چهره جدید وگاسه که دیگه از اون سقف رنگ شده و به شکل آسمون خبری نیست اینجا، ولی خب حس وگاس رو نداره دیگه. وگاس همون هتلای تمدار و آسمون آبی توی هتل و ایناست. چین استریپ گرفتیم از این یکی از این رستوران‌های فود کورت بلو فاونتین. $16 با اجازه شما برای این ستیکه و مستانه جانم برای من چون بچه هستم یه بستنی بچه سایز گرفتن $5. بستنی معمولیاش خیلی بزرگه، میدونم نمیخوری اینقدر. نوشابه $8. قیمت چیکن استریپ داره گرونتر میشه. آره نصف قیمتش. و ویو ما ویو کازینوه. خب اینم هتل هیلتون کنارد دیگه. اینا خیلی تم ندارن، توشون نمیدونم چون فقط مدرن و شیکن. اینم هتل آنکو که گرونترین هتل لاس وگاسه. اینجا کلی تور هست برای گرند کنیون، تورای هلیکاپتر که از بالا لاس وگاس رو ببینی، یا هم اکتیویتی های دیگه.
همینجا میتونی با این شرکت های تیکتس اند تور اینجا رزرو کنی. آقا فراری میخوای، مکلارن میخوای، لامبورگینی میخوای، هر چی میخوای آتیش زدن به مالشون. از 2 ساعت $500 شروع میشه. آره نه نمیشه. این مجسمه‌های شیر اینا نماد چین هستن. داستانش هم یاد گرفتیم که این شیر زنه چون یه بچه زیر پاش داره با بچه بازی میکنه و اون یکی که این طرف میبینید این شیر مرده که یه توپ زیر پاشه، کره زمین که نماد قدرت و تسلطه. بریم ببینیم توش چطوریه. چقدر رنگیه، وای چقدر توش خوشگله، چه لوسترایی. این کفش سرامیکا رو ببین چه گلای قشنگی، خیلی گاردنش قشنگه. این هتل وین همون بعد ورود ما رو حسابی سورپرایز کرد. چقدر اینجا رویایی و خوشگله. جمع کریسمسش چقدر خوشگله اینجا. میگم عادیش اینجا سوزن نمیشه انداخت، اینقدر شلوغه، ولی خیلی خلوته این موقع سال. این هفته قبل کریسمس بیا یه خوبی داره. بیا ببین اینجا چی پیدا کردم. این چرخ و فلکش همش از گله. وای یعنی این اسباش هم گلیه. ما اینجا 2 سال پیش این کلابش رو رفتیم که خیلی باحال بود، خیلی هم شیک و پیک و ایناست. خیلی هتل شیکیه ولی زیباییه. چیزش این ورودیش که این گلای خوشگل طبیعی داره، درخت کریسمساش خیلی خوشگله. آره اینجا خیلی تم چینی داره دیگه. ببینید اینا هم که آویزون کردن و اینا فانوس‌های چینی. یه چیز معروف این هتل این بوفه‌اش هست که یه بوفه بین‌المللیه و بسیار بزرگ و پرطرفداره. الان این صف ورودی بوفه‌اش رو می‌بینید که این حداقل 1 ساعت صفه. توی نمایشگاه ماشین مکلارن هم هست که فوق‌العاده است. چقدر این سفید خوشگله و خلاصه اینجا میتونین که یه ماشین هم خواستین بخرین و یه تعطیلاتتون رو با این مکلارن کامل کنین. چه رنگی! اینجا هم شهر نیویورکه که اسکایلاینش رو میبینین، مجسمه آزادی و یه دونم قطار چیز داره، رول کوستر داره که اینطوری میپیچه و دور ساختمونای نیویورک میچرخه. خیلی باحاله. ما یه شب یه بار اومدیم اینجا موندیم. من تمام حواسم به این شیرگنده MGMه. نگاه کن خیلی بزرگ شیره. اینجا تروپیکانا بود که بلو اوتش کردن، ریخت بخوان جدید بسازن. اینجا هم که اکسکالیبر رو میبینید. اون پشتم میخوام بریم از لاکستر هم یه چیز خوب بگیریم. آره این اهرام، از نوک اهرام یه اشعه لیزر میزنه به آسمون. خب بریم توی نیویورک رو ببینیم چه خبره.
پل این جالبیه. خیلی پل باحالیه. اینجا که اکسکالیبر رو میبینید تو این خونه‌های رنگی اینجا بله. بعد میریم وارد نیویورک میشیم. چقدر خوشگل این ویو. بریم تو این کوچه‌های نیویورک قدم بزنیم. بفرمایید. خیلی شبیه ببینید پله فرارا شبیه اون ساختمونای چدنی تو محل سوهوه. منو یاد اونجا میندازه. پله‌های فرار اینجا، نمای ساختمون. قشنگ این شلوغی و هیاهوی نیویورک رو خوب منتقل میکنه بهت. مثلا انگار انرژی اینجا بالاست. اینجا نشون میده اینجا شبیه لیتل ایتالیه، محله‌های اینجا گرینویچ. اینجا یه ذره حالا دیگه شبیه منهتن شده. اینم هتل مندلی که یه هتل خوبیه، توش خیلی خوشگل و شنای مصنوعی و ساحل مصنوعی داره، ولی ما دیگه نمیرسیم اونجا بریم. امروز چند قدم برداشتیم؟ ببین تا الان بذار یه لحظه چک کنم زیر ماشین نریم. من 22,000 قدم 22,000 قدم امروز برداشتیم. آلموست 15 کیلومتر راه رفتیم. دیروز هم 15 کیلومتر راه رفتیم. بعد خود این هتل 2 کیلومتر تو خود هتل بعد راه بریم، اینقدر بزرگه. به روم خوش آمدید. چقدر اینجا قشنگه، آسمون آبی، خیلی اینجا قشنگه. مجسمه‌های رو سقف دور تا دور مجسمه است. ببین همش سنگ مرمر کار شده، چون که ایتالیا خب پیکر تراشن و سنگ تراشن و چقدر خوشگلی. خونه‌های رومی بالا. اینجا فواره خدایان هستش که مجسمه خداهای اساطیر یونانی رو اینجا نشون میدن. خیلی طراحی و جزئیات طراحی خیلی بعد چقدر تمیزه اینجا. اصلا ببینید کف اینجا برق میزنه و یه جاییه که شلوغه اینجا، همش داره اینطوری آدم میره میاد و خیلی جای پر رفت آمدیه. برای یه هتلی که 60 سال ساختن با هم مینتیننسش خیلی تمیز نگهش داشتن. واقعا همچنان یه هتل لوکسه. از روم بپریم تو ونیز. این خانوما اینجا میبینی اینا کارشون اینه که با مردم عکس بگیرن. هر عکسی هم $30 $40 میگیرن. بعدش هم خیلی مهربون و نایسن، با مهربونی میگن که عکس میخوای عزیزم، بعد میکنن تو پاچه. و اونه که نمیدونن بعد پول بدن یهو میبینن که بعد پول بدن و اگه پول ندی و بری اصلا نمیذارن بری، یعنی یقتو میگیرن و پوله رو بعد بدی. اینجاش دقیقاً شبیه میدون اصلی ونیزه. اونایی که ونیز رفتین میدونید چی میگم، قشنگ معماری اون میدون اصلیشو داره. اینم این پلای ونیزی دقیقاً استایل پلا، بعضیشون روشون یه بازارچه‌ایه. بریم تو. به ونیز خوش آمدید. خیلی اینجا قشنگه. نمیدونم چرا یاد فیلم تاجر ونیزی افتادم، ولی چقدر ورودیش لاکشریه، خیلی شیکه. نقشه ونیزم پشت رجیستره، خیلی خوشگله، بیوتیفول. این برام ببین این ستونایی که داره شبیه همین مارکت ونیزه. تو این راهرو که راه میری انگار که تو این مارکت اصلی شهر ونیز داری راه میری.
این خونه های ونیزی دقیقا میبینید آرک روی پنجرهاش مدلش فرق داره با خیلی ونیزیه این فرم پنجره ها. شاپ و کانال، وسط این کانال ها کنارشون هم یه پلازاهایی هست که رستوران و غذاخوریه، آهنگ و هم پلای ونیزی. این طول این کانال ونیزی 450 متره، حدود 12 دقیقه هم طول میکشه که این کانال و این قایقا برن، این گاندولاها. قیمت هر بلیتش هم حدود $40. ولی ببین هم از توی هتل میره هم میره بیرون هتل. منم با اینکه ونیز نرفتم یادش افتادم. مرداد اینو دوست داری یا؟ باختی نه بازم باختی. اون دسته رو بکش، دسته برات شانس میاره. برو. چی شد؟ فقط یه سنت بردی؟ بذار من بزنم یه بار. هندل رو بده من بکشم. اوه 15 سنت بردی. بریم 1 2 3. $103 ده. حال $3 بردی. اصلا کساب کردم خب اسکناس رو کردم هم اسکناس. به پولدار شدیم. $100 رو کردیم چقدر؟ 49 $49. $50 $1 کم. بریم. این اولین باری بود که ما تو کریسمس رفته بودیم لاس وگاس. هتل بلاژیو و هتل وین واقعا زیبا بودن. دکورای کریسمسیشون بی‌نظیر بود. هوا خیلی خوب بود. به نظرم کریسمس یکی از بهترین زماناست که لاس وگاس رو ببینید. فقط این نکته این که لازم نیست حتما دقیقاً هفته تعطیلات اصلی کریسمس بیاین اینجا، چون هم خیلی شلوغه و هم قیمت‌ها خیلی بالاست. اگه یه هفته قبل از شروع کریسمس یا حتی چند روز بعد از سال نو بیاین، هنوز همه دکورای کریسمسی هست، میتونید از همشون لذت ببرید. ولی خب هم شهر خلوت‌تره، هم قیمت هتل و پروازها خیلی ارزون‌تره. امیدوارم از این قسمت ویلاگ ما هم لذت برده باشین. منتظر سفرها و تجربه‌های بعدی من و مهرداد تو کشورهای مختلف باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.